یه سوال بپرسم؟ بله خانم کوچیک بپرسین. دلنواز، تو دلت نمیخواد که یه شاهزاده خوشتیپ بیاد و عاشقت بشه و تو رو با خودش ببره؟ نه خانم کوچیک، این چیزا توی دنیای ما نیست. برای چی؟ تو دنیای شما ازدواج نیست؟ همه اونایی که ازدواج میکنن پیش ما هستن، تا یه زمان خاص، تا یه مدت مشخص. تازه خودمونم نمیتونیم براش تصمیم بگیریم. من هیچ کدوم از حرفای تو رو نمیفهمم دلنواز. ولش کنین خانم کوچیک، بعدا این حرفا رو میفهمید. دلنواز بگو ببینم، تو هیچ وقت عاشق کسی نشدی؟ عاشق شدن؟ عاشق شدن چی هست خانم کوچیک؟ دنیای ما رو ول کنین تو دنیای خودتون یعنی چی؟